بچه آمدی با یه ویدیو دیگه. میخوام تنظیمات رو که تو پست قبلی بهتون گفتم تنظیمات رو فعال کنیم. ببینید الان من یه دایره ای هم. خب دایره ایه اینا که میذارم دایره ای. خب الان بهتون یاد میدم که دکمه ای باشه و وسط مثل کامپیوتر میمونه به اضافهش باشه. این باش. خب اینو میزنیم، بعد این گزینه پایینی رو میزنیم. ببینید خب الان ما میتونیم اینطوری بکنیم، دکمه رو میذاریم. خب برای همون که گفتم بلاکار میتونیم بگیریم. خب اینو میزنیم. نه نرست این نمید. خب این همون چیه؟ این برای گرفتن بلاکا. این دوربینه. خب الان این دوربین رو میتونم تغییر بدم. خب اگه دوست داشتی داخل کامنت بگو و ویدیو رو لایک کن و چنل منم دنبال کن. خداحافظ.